بچه ها فصل 2 آرکین رو دیدید؟ اصلا خود آرکین رو دیدید؟ اصلا مگه میشه آرکین رو ندیده باشید؟ بابا اصلا آرت استایل و همه چیش خیلی خفن بود. بعد اونجاش که اینجوری شد که خب فکر کنم زیاد از حد داشتم اسپویل میکردم، اینجاها زده شد جلو. ولی این دردی که سریال جدا به قلب من گذاشت باعث شد که من یه تصمیم خیلی خفنی بگیرم که بیام این دوتا خواهر رو بسازم مجسمه شو تا کل این احساسات حبس شده درونم رو خالی کنم. بریم ببینیم که چطوری ساختمشون. بریم یه برنامه ببینیم. بریم. خب اولین کاری که کردم این بود که رفتم تو پینترست، عکسای جینکس رو اول سیو کردم. یه سری عکس اکشن فیگور ازش سیو کردم اول که ببینم که چجوری اونا ساختن. بعدم که خود جینکس وای و بعد رفتم تو آرت استیشن. اگه نمیدونید آرت استیشن چیه، یه جاییه که آرتیستا بیشتر کاراشونو میذارم و خب میشه کارهای آفیشال مثلا بازی‌ها و فیلم‌ها و اینا رو پیدا کرد دیگه، کانسپتاشون و اینا رو. از اونجام جینکس وای رو سیو کردم. بعد دوباره گذاشتمش اینجا و بعد منم یه اسکچ خیلی سریع کشیدم ازشون، خیلی الکی پلکی. و اون دوتا کاری که اون بغل میبینیدم کارهای خودمه که واسه جاسوسیی طراحی کرده بودم که تو خود ویدیو هم نشونتون میدمشون و داخل سایت موجود هستن. بچه راستی این جاسوسی‌ها که گفتم که خودم طرحاشو زدم هم همشون موجوده توی وبسایتم که این زیر مینویسمش و میتونید چک بکنید چیزایی که دارم رو. علاوه بر این خود فیگور هم حتی موجوده که میتونید توی سایت ببینیدش، پس برید حتما چک بکنید. لینکش هم توی دیسکریپشن این ویدیو و همچنین بیوی یوتیوب هم هست. از روی اون نقاشی‌ای که خودم کشیده بودم داشتم یه ذهنیتی میگرفتم که چطوری اینا رو طراحی کنم که استایل خودم رو واردشون بکنم و خیلی شبیه به اون رفرنسی که دارید میبینید دارم اسکچ میزنم. ولی خب میخواستم بازم ذهنیتش رو داشته باشم که چی میخوام بسازم تو تیردی. بعد دیگه اومدم زیبراشو باز کردم و توی زیبراش شروع کردم شبیه اون عکسایی که سیو کرده بودم طرحو در بیارم. اول دارم جینکس رو میسازم. بعد یه چیزی ساختم خوشم نیومد خیلی از قیافش. یه ذره مثلا قیافش مظلوم و ناراحت شده بود اینی که ساختم. به خاطر همین هی جلوتر میبینید که تغییرش هی میدم. بعد اینکه من وقتی داشتم اینا رو میساختم آرکین رو کامل ندیده بودم، داشتم میدیدم در واقع و هنوز به اون آخرش نرسیده بودم که استایل جدید جینکس رو ببینم و به خاطر همین شبیه جینکس همیشگی ساختمش. ولی اگه میدونستم که تهش قراره تیپ و قیافش یکم تغییر کنه این مجسمه رو یه ذره شبیه به اون استایلش میساختم. حالا به هر حال که جفتش خوشگل بود در کل. بعد نمیدونم یه چیزی رو شما دقت کردید یا نه، ولی من وقتی داشتم میساختمشون دقت کردم به این مسئله که چقدر آرایششون زیاده. مخصوصا وای خیلی آرایش داره، آرایش چشای غلیظ شهلای خوشگل. کی دقیقاً وقت میکنن وسط میدان مبارزه اینا اون همه آرایش کنن؟ بعد چطوری لباسشون هیچ وقت پاره نمیشه؟ لباسشون همیشه یه جوره، همیشه موهاشون تافت زده است. خب اینا به آدم حس کم بود میده. چرا من موهام همیشه تافت زده نیست؟ حالا یکی نیست بگه که اینا اصلا واقعی نیستن، اینا انیمیشنه، برای چی داری حالا هرس میخوری؟ بعدی که قراره که خوشگل باشن دیگه. البته همه کاراکترام خوشگل نبودن که اینو من دوست دارم کلا تو انیمیشن‌های جدید و اینم دوست دارم که مثلا دماغاشون متفاوته، شکل صورت‌هاشون متفاوته، مثلا یکی یه ذره خشن‌تره صورتش، یکی یه ذره صاف‌تره، چه توی دخترها چه توی پسرها. آره خلاصه اینجا میبینید که دارم صورت جینکس رو عوض میکنم به خاطر اینکه رفتم از چت جی پی تی پرسیدم، گفتم که من حال نکردم با این صورتی که دیزاین کرده بودم چیکار بکنم. گفتش که ببین بردار چند تا کپی ازش بگیر، بعد مثلا 3-4 تا مدل مختلف بساز ببین که کدومش به دلت بیشتر میشینه. منم گفتم باوش. اومدم مثلا یکیشو یه ذره مظلوم‌تر ساختم، یکیشو یه ذره خشن‌تر و مثلا شرتر ساختم. اینجا مثلا دارم یه ذره شرترش میکنم، یه لبخند شیطانی‌تری میذارم روش. ولی وقتی این کارو کردم شد شبیه جینکس لیگ آف لجندز
که جینکس لیگ آف لجندز خیلی شبیه به هارلی کوینه و من اصلا دوست ندارم قیافشو، چون خیلی اون شیطونیش زیاده. ولی جینکس تو آرکین یه حالت گوگولیت و مظلومیتی هم داره تو قیافش. کرکتر دیزاینر و انیماتوراشون خودشون میگفتن که ما میخواستیم که از اون قالب دختر شر فاصله بگیره یه ذره جینکس و یه حالت مظلومی هم داشته باشه، انگار که مثلا داره به خواهرش میگه دیدی من تونستم مثلا فلان کارو بکنم با چشاش، و اون تروماهای بچگیش هم ما توی قیافش ببینیم. و این یکی از علتایی بود که من قشنگ به خاطرش جینکس رو خیلی دوست داشتم، چهرهشو. و خودم هم نمیفهمیدم که به خاطر این دوستش دارم. یکی از دوستام یه بار اینو گفت و من تازه متوجه شدم راست میگه، چقدر قیافش مظلومه جینکس در عین حال که بد هم هست. خلاصه که موهای جینکس هم درست کردم، رفتم سراغ وای. برای وای از همون بیس درینکس استفاده کردم، اومدم دماغش یه ذره عقابی تر کردم و چون از بیس اون استفاده کردم خیلی کارم سریعتر شد، تونستم زودترش بیارم. و کلا هم خب چون محدودیت زمانی داشتم برای این ویدیو و باید هرچه سریعتر میساختم مجسمه رو، یه سری جاش واقعا مجبور شدم یه کارایی بکنم که پروسه کار سریعتر بشه. همونطور که میبینید یه سری رنگ کلی میزنم رو کار که ببینم که مدلم شبیه شده یا نه. خب میبینم که آره اوکیه، مثلا من رنگش میخوام بکنم با قلمو شبیه میشه به کاراکتر دیگه و این بیس رو نگه میدارم و اینجا کلیت موهاشو میسازم. من کلا موهاشو خیلی دوست داشتم، چیزی که ساختم و کلا موهای وای خیلی باحاله. اول حجمای اصلیشو اینجوری میذارم و بعدش یه سری براش مخصوص دارم واسه زیبراش که شبیه مو هستن، اینا رو روی این بیس که میکشم شبیه مو میشه. اینجا هم دارم جزئیات کار رو اضافه میکنم. اگه تا اینجا رو گوش دادی دمت گرم، هم لایک کن، هم ساب کن، هم و تو کامنت ها بگو که کاراکتر مورد علاقت از آرکین کی بود. من خودم بخوام بگم من جینکس رو دوست داشتم و ویکتور رو خیلی دوست داشتم و برام خیلی عجیب بود که چرا آدم‌های زیادی ویکتور رو دوست داشتن. نمیخوام اسپویل بکنم ولی خب کاراکتر خفنی بود دیگه خدایی و خیلی هم باحال بود. حالا شما اگه دیده باشید سیزن 2 رو میدونید که یک عالمه از طرفدارها اومدن یه سری داستان‌های تخیلی ساختن از جیس و ویکتور که اینا با هم دیگه یک ارتباطاتی دارند. آدم آزاده که تخیل بکنه، ولی عزیزان من این دوتا دوست صمیمی بودن و من به نظرم دوستی ها رو نباید خراب کرد، حتی اگه فن فیکشن باشه. کلا فن فیکشن خیلی چیز عجیبیه. دقت کردید مثلا میان دوتا کاراکتری که اصلا حالا اینا رو کار ندارم ولی کلا مثلا هیچ ربطی به هم ندارن، اصلا واسه یه دونه انیمیشن هم نیستن. مثلا چه میدونم سونیک و شرک مثلا میان اینا رو با هم دیگه کاپل میکنن و من اینجوری هم که چرا؟ مثلا از سونیک یه سری عکسایی من دیدم که دیگه آدم قبلی دیگه. بس خب برگردیم سر ساخت بدنش. من برای بدنش اومدم یه بدن معمولی رو برداشتم و خودم روش لباساش و اینا رو ساختم و حالا پوزش و این چیزا. این بخش رو حالا چون میخواستم یه ذره سریع‌تر انجام بدم اومدم بدنی که آماده بود و برداشتم، وگرنه خب دوست داشتم اونم خودم بسازم. بعد دیگه اومدم لایه‌هاشو جدا کردم و فعلا دیگه حرفی ندارم، بریم ببینیم چیکار دارم میکنم. بعد از همه اینا رفتم توی بلندر. حالا توی بلندر اومدم پایش رو درست کردم، چون که کلا بلندر برای ساختن چیزای هارد سرفیس راحت تره، حداقل برای من راحت تره. اینجا هم لوگوی خود آرکین آوردم توی برنامه که فرمتش SVG بود و توی ایلاستریتور اومده بودم درستش کرده بودم و میخواستم که جلوی بیسشون لوگو رو هم قرار بدم که باحال‌تر بشه و اینجوری شد. خب بعد از همه این کارا رفتم توی نرم افزار لایچی اسلایسر که برای آماده سازی فایلا برای پرینتر رزینیه.
همه کارا رو اول توی صفحه چیدم. حالا من چرا اینا رو جدا جدا ساختم؟ به خاطر اینکه اگه جدا جدا بسازید، اگه یه قطعه هم درست پرینت نشه، میتونید سری بعد دوباره بذارید پرینتش کنید. ولی اگه اینا همین یه تیکه بود، پرینتتون که خراب بشه دیگه بدبختید. کلی رزین حروم شده و همه اینا دوباره هم باید از اول بذارید، کلی هم طول میکشه. اینم خودش یه چیز نیمچه تخصصیه که شما بدونید که چطوری کارتون رو ساپورت بذارید و اینا. الان من توی مدلامو یه ذره خالی کردم به عنوان مثال و یه سری سوراخ ریزی روشون میذارم که هوا توی کار جریان پیدا بکنه موقع پرینت. این برای وقتیه که پرینتتون تو خالیه و باعث میشه یه سری از خرابی ها از بین بره. اینجا هم خود ساپورت ها رو میذارم که در واقع مدل رو نگه میدارن تا کامل پرینت بشه و بعد پیش به سوی پرینت. خب وقت پرینت گرفتن فرا میرسد. این پرینتر فیلامنتی منه، ببخشید که انقدر پشتش کثیف مسیف بود. اگه پرینتر رو نمیشناسید به ویدیوی اول من مراجعه کنید که الان این بالا تگ میشه. اون قرمزه که دیدید فیلامنت هم بود و الان میخوام بزنم پرینت رو شروع بکنم. با دستگاه فیلامنتیم یا FDM هم بیس کار رو پرینت گرفتم. چرا؟ به خاطر اینکه بیس کارم خیلی دیتیل نداشت و اوکی تر بود که با این دستگاه پرینت بگیرم که هزینه های کارم هم پایین تر بیاد و چیزای اصلی مثل صورت و بدن کاراکترها و اینا رو برام با پرینتر رزینیم بگیرم. یه ذره کف کارم بد پرینت شده به خاطر اینکه لول نبود. کسایی که پرینتر دارن میدونن که چی دارم میگم. ولی خب وقتی که بالا رفت و پرینت تمام شد نتیجهش خوب بود. این پرینت نهایی بود، جداش کردم از صفحه و حالا میریم سراغ پرینتر رزینی. تلق کف مخزن رزین دستگاهمو باید عوض میکردم یا فپشو در واقع که عوضش کردم اول و بعد اومدم توی انباری به شدت شلوغ بلوغمون. درجه هوا 22 درجه بود همونطور که میبینید. از رزین ABS برند الگو استفاده کردم. رزین رو ریختم توی مخزن و همش زدم یه ذره. در مورد دمای هوا هم بهتون بگم که بهترین دمای هوا واسه پرینتر رزینی 20 الی 30 درجه است و هر چقدر از این کمتر یا بیشتر بشه ممکنه پرینتتون خراب بشه. منم واسه همین بخاری روشن کرده بودم، برای خودم روشن نکرده بودم. اینجا پرینت شروع شد و همونطور که میبینید زده 7 ساعت خورده‌ای که من ولش کردم و 7 ساعت بعد اومدم سراغه و دیدم یه گوشه هایی از کارم خراب شده. اینجا نشونش میدم. اما در کل خب خوب در اومده بود. دیگه دستکشامو پوشیدم و برداشتمشون که جداشون بکنم از سطح. و اینکه پرینت من به این یک بار بسنده نکرد. من 3 بار مجبور بودم پرینت بگیرم همه قطعات رو بتونم در بیارم، چون که همه قطعات سری اول روی صفحه پرینت هم جا نمیشد. این موهای وای عزیز همونطور که دیدید ساپورتاشو جدا کردم. اینجا دارم یکم تمیزکاریشو میکنم و بعد ساپورتای بقیه رو جدا میکنم که دیگه آماده شن برای شستشو. میتونید ببینید که چقدر دشواری دارم. ببینید من اینجا اومده بودم ساپورتامو زیاد از حد زده بودم برای اینکه پرینتم خراب نشه و بعدی این کار اینه که سخت‌تر جدا میشه و کلا کارتون یکم سخت‌تر میشه، ولی خب خوب در اومد نسبتاً با اینکه یه تیکش هم خراب شد. اینجا بعد از شستشو با الکل اومدم گذاشتم تو دستگاه واشن کیور که خشک بشن مدلام توی نور UV. میچرخه. بعد دیگه رفتیم سراغ سنباده کاری. سنباده هاشو زدم، بعد روشون اسپری پرایمر زدم که بیسش آماده بشه برای رنگامیزی. رنگای من از برند والهوه یا والجو نمیدونم که جزو بهترین برنداست برای رنگامیزی مینیاتور و من در عجبم که چرا توی ایران کسی این رنگا رو نمیاره بفروشه. شاید چون کار رونق گرفته این نیستش رنگامیزی مینیاتور و من خودم رفته بودم از دبی خریده بودم خودم. اینجا هم اومدم با ایربراش هم دیگه کار بکنم و رنگ بیس کار رو با ایربراش بزنم، ولی من یه ذره ایربراش هم خرابه و بعد از این مرحله دیگه رو کارهای دیگه هم میخواستم ایربراش کنم خیلی خوب جواب نمیداد. و اینجا دوست عزیزمون گوست هم داره کمکمون میکنه تو رنگامیزی. دوتایی نشستیم پای کار و اینم شد صورت وای. و بعد از اون درینکس رو قرار بود رنگ بکنیم. اون بخشایی که دیتیل بیشتر داشته من داشتم رنگ میکردم، مثل صورت‌ها و اینا. البته که گوست هم خیلی با استعداد و خفن رنگامیزی کرد و خیلی کمک کرد واقعا توی کار. مثلا دستکش وای کلا گوست رنگ کرد و واقعا خوب در آوردش. ساعت 8:46 شبه. من هنوز کارم تمام نشده، نشستم هنوز دارم کار میکنم و باید متاسفانه
وقتی که گوست اینجا رو ترک میکنه باید ببینم این خیلی کار داشت، یعنی اصلا از چیزی که انتظار داشتیم خیلی بیشتر طول کشید. و دیگه کم کم بریم سراغ دیدن ترن تیبل کار.